3 2 1 برو. سلام، به قسمت دوم ورلد آف وارکرافت کرانیکلز خوش اومدین. تایتن ها هم که خوب متوجه شده بودن اینا کیان و از کجا اومدن و دارن چی کار میکنن، یکی از خودشون رو مسئول نابود کردن شیاطین کردن. سارگاراس عهد میبنده دنیا رو از دیمن ها پاک کنه. اون به جهانهای متفاوتی میره و با دیمن هایی که اونجاها وجود داشتن مبارزه میکنه. هی میگرده و هی دیمن های بیشتری میبینه. از اون طرف میبینه یه سری وید لورد هم به وجود اومدن که اونها هم دارن تاریکی رو توی دنیا پخش میکنن و یه سری موجود دیگه واسه خودشون به وجود آوردن که خب یه خطر دیگه هم اونجاست. و دوباره دیمن هایی که کشته هیچ کدوم از بین نرفتن، همشون برمیگردن به تویسیگ ندر، دوباره زنده میشن و مثل روز اولشون برمیگردن توی گریت دارک و شروع میکنن به کشتار. اما اون امیدشو از دست نمیده، چون به زندگی خیلی اعتقاد داره. تایتن های دیگر رو نگاه میکنه و تلاش اونا واسه پربار کردن بقیه سیاره ها امیدشو حتی بیشتر میکنه. پس به جنگیدن ادامه میده، اما متوجه میشه این کاری نیست که بتونه تنها انجام بده. واسه همین آگرامار رو هم همراه خودش میکنه و از این بعد 2 نفری شروع میکنن به جنگیدن با دیمن ها. قسمت قبلی اونجایی تموم شد که سارگاراس و آگرامار همکاریشون رو شروع کردن. از اینجا بعد دیگه سارگاراس فرصت داشت بیشتر تحقیق کنه و جنگیدن رو به آگرامار سپرد. اون بعد از اینکه یه مدت در مورد ندر تحقیق کرد، کنترل ندر و انرژیش رو به دست آورد و یاد گرفت که چجوری میتونه به ندر شکل بده. اون توی ندر یه زندان به اسم ماردوم ساخت که به اسم پلین آف بنیشمنت هم شناخته میشد. از اونجا به بعد دیگه هر کدوم از دیمن ها که میمردن، به جای اینکه توی ندر آزاد باشن توی این زندان میافتادن و دیگه نمیتونستن برگردن و توی دنیا آزادانه بچرخن. بعد از یه مدت انقدر این زندان پر شد که انرژی فل ازش بیرون زد و اونجا رو تبدیل به یک ستاره توی گریت دارک کرد و باعث شد تلاش‌های سارگاراس و آگرامار بعد از مدت‌های طولانی جواب بده و تا یه مدت دنیا وضعیت بهتری داشته باشه و اونا هم بتونن یکم شادتر باشن. از اینجا به بعد سارگاراس و آگرامار دیگه جدا از هم دیگه کار میکنن و دیمن ها رو در جاهای متفاوتی شکار میکنن. سارگاراس بعد از یه مدت متوجه میشه یکی از دنیاها توسط وید کاملا کارپت شده و با دیدن این صحنه میبینه که چقدر مقابل قدرت وید ضعیفه و کاملا جلوی اونها ناچار و ناتوانه و این باعث میشه بسیار عصبانی بشه و با یک حرکت تمام اون تایتن رو از بین ببره و اونو بکشه. بقیه پنتون ها از شنیدن این که سارگاراس همچین کاری کرده خیلی ناراحت میشن و اونو مؤاخذه میکنن که چرا بدون اونا چنین تصمیمی گرفته و یه تایتان رو کاملا از بین برده. سارگاراس اینجا احساس میکنه هیچ کس اونو درک نمیکنه و به بقیه میگه تصمیم داره دنیا رو کاملا ریست کنه تا یه دنیایی به وجود بیاد که وید اصلا توش نیست و هیچ کدوم از دارک لوردا نتونستن همچین قدرتی بگیرن. اما بقیه تایتن ها به شدت با این عقیده سارگاراس مخالفت میکنن. سارگاراس هم که میبینه همچنان درک نمیشه از اونجا میره و تا مدت ها هیچ کدوم پنتون ها دیگه اونو نمیده. حالا بریم یه سری به دنیای ازراث بزنیم. یکم برگردیم عقب و ببینیم ازراث اول خلقتش چه اتفاقی براش افتاد. زندگی در ازراث خیلی سال بعد از پنتون ها و تایتن های دیگه شکل میگیره. اولین موجوداتی که اونجا حضور داشتن المنتال ها بودن. این المنتال ها کاملا وحشی بودن و تمام مدت با همدیگه جنگ داشتن. جنگ اینا باعث شده بود المنت اسپریت توی ازراث خیلی ضعیف بشه و تقریبا از بین بره. خشن‌ترین این المنتال لوردها لورد باد یا آلاکیر بود. اون کاملا وحشی بود و تمام لوردهای دیگر رو با همدیگه به جنگ مینداخت تا وحشی بازی و دیوونگی این دنیا هیچ وقت از بین نره. لورد المنت آتش رگناروس بود. رگناروس کاملا با روش‌های آلاکیر مخالف بود.
اما خودش هم دست کمی از اون نداشت و وحشیانه همه رو نابود میکرد. و بقیه هم از روش‌های رگنروس بدشون میومد. ترازان مادر زمین بود. اون نسبت به بقیه خیلی آروم بود و ترجیح میداد بیشتر از بچه‌هاش محافظت کنه تا اینکه با بقیه درگیر شه و تنها وقتایی که می‌جنگید برای دفاع از خودش و بچه‌هاش بود. آخرین المنتال لورد نپتولون بود. اون به شکارچی امواج هم شناخته میشد و همیشه حواسش بود افرادش گول مکرهای آلاکیر رو نخورن و درگیر حربه‌ها و جنگ‌های اون نشن. قرنها جنگ این المنتال ها ادامه پیدا کرد چون اونا ترجیح میدادن صرفاً بجنگن تا اینکه به هم دیگه پیروز بشن. اینجا اون نقطه‌ایه که اولدگات ها که همون دست نشونده های وید لورد ها هستن وارد ازراس میشن که اونجا رو کاراپت کنن. اونا 2 تا نژاد توی ازراس به وجود میارن. یک سریشون اسمشون فیسلس بود که اینا هوشمند بودن و یک سری موجود شبیه حشره هم بودن که بهشون میگفتن آکیر. توی ازراس یه عالمه شهر و معبد مخصوصاً برای یشارژ ساخته میشه که در تمام این سیاره پراکنده بودن و به کلیت اونها بلک امپایر گفته میشد. اینجا المنتال ها متوجه میشن که این موجودات تاریک خیلی تهدید بزرگی هن و باید برای اولین بار با همدیگه متحد بشن که بتونن این دشمن مشترک رو از بین ببرن. اما قدرت اون موجودات و اولدگات ها خیلی بیشتر از المنتال ها بود و اونا المنتال ها رو شکست میدن و اونا رو برده خودشون میکنن. از طرف دیگه آگرامار از دوردست ها قدرت روح ازراس رو حس میکنه و به سمتش میره که بتونه اون تایتن رو بیدار کنه. اما وقتی که نزدیکتر میشه متوجه میشه تمام سطح ازراس رو وید گرفته، اما خود تایتن هنوز سالمه و آسیبی ندیده. برای همین فوری پیش بقیه پنتئونا میره که بهشون بگه چه چیزی دیده و چه اتفاقی افتاده. تمام تایتن ها با همدیگه هم نظرن که باید ازراس رو نجات بدن و همشون متفق القولن که ازراس بسیار تایتان قدرتمندیه و اگر بیدار بشه میتونه حتی از سارگاراس هم قدرتمندتر باشه و وید رو کاملا نابود کنه. واسه همین سریع میرن که نجاتش بدن. اونا متوجهن که قدرت خودشون بیشتر از اینه که بخوان نزدیک این تایتان بشن و میترسن مثل سارگاراس اون رو نابود کنن. برای همین یه سری موجود میسازن و اونها رو به نمایندگی از خودشون به ازراس میفرستن تا اولدگات ها رو شکست بدن. اسم این موجودات تایتان فورجده. این تایتان فورج ها رو یه تایتانی به اسم نازگوروس میسازه. یه سریشون اسمشون آسیر بود، اونا از طوفان بودن و یک سری وانیر که اونا از زمین ساخته شده بودن. تایتان ها هر کدوم قدرتشون رو به یکی از این تایتان فورج ها میدن و اینایی که قدرت تایتان ها رو گرفته بودن به اسم کیپر شناخته میشن که بتونن بقیه تایتان فورج ها رو توی جنگ و مسیرشون هدایت کنن. آمانتول قدرتش رو به های کیپر را و کیپر اودین میده. نازگوروس قدرت زمین رو به آرکیدس میده. گلگانوث رهبری طوفان و آسمان ها رو به هودیر و تورین. نورگانون دانش و جادو رو به میمیرون و لوکن اعطا میکنه. آگرامار قدرت و شجاعت رو به تیر میده که تیر بعداً بزرگترین جنگجوی کیپرها میشه و در نهایت یونار قدرت فلورا و فاینا رو به فریا میده. اینجاست که تایتان فورج ها حملهشون رو شروع میکنن و اولدگات ها که اصلا توقع این حمله رو نداشتن و واسش آماده نبودن المنتال لورد ها رو خبر میکنن که اونها بیان باهاشون مقابله کنن. تیر و اودین بعد از هفته ها مبارزه صرفاً واسه این که فلز بودن موفق میشن مقابل رگنروس برنده بشن. آرکادس و فریا با ترازان مقابله میکنن. ترازان هم مثل همیشه به حالت دفاعی خودش میره و میره زیر زمین که از بچه‌هاش محافظت کنه و اون دوتا هم با قدرت جادویی که داشتن یک شهر رو روی اون خراب میکنن که ترازان اون زیر زندانی بمونه. را، توریم و هودیر با آلاکیر مقابله میکنن.
اونا قدرت طوفان رو مقابل طوفان استفاده میکنن و در نهایت میتونن بهش پیروز بشن. لوکن و میمیرون هم مقابل نپتولون میرن و با جادویی که داشتن کاری میکنن اون یخ بزنه و دیگه نتونه حرکت کنه. تایتان فورج ها میدونستن که المنتال ها از خود ازراسن و حتی اگر شکست بخورن و بمیرن دوباره برمیگردن. برای همین یک پاکت دیمنشن درست میکنن به اسم المنتال پلین و المنتال لورد ها و مینین هاشون رو اون تو زندانی میکنن. رگناروس در فایرلندز، نپتولون در ابیسالما، ترازین در دیپ هولم و آلاکیر در اسکایوال زندانی میشن. بعد از بین رفتن تهدید المنتال ها، کیپرها دوباره توجهشون رو معطوف موجودات وید میکنن. آکیرها سر از زمین بیرون میارن و یک دفعه میبینن با یک عالمه تایتان فورج محاصره شدن و اونا همشون رو میکشن. تعداد کمی از آکیرهایی هم که زنده مونده بودن میرن زیر زمین و پنهان میشن. کیپرها حالا قدرتشون رو دیگه میرن سر خود اولدگات ها معطوف کنن و سراغ معبد دونه دونه اونا میرن. اونا اول از ییشارج شروع کردن. جنگی که تا رسیدن به ییشارج داشتن باعث میشه از هر دو سمت خیلی ها بمیرن و وقتی که میرسن میبینن ییشارج خیلی قدرتمندتر از چیزی که تصور میکردن. برای همین پنتئون ها خودشون دخالت میکنن. آمانتول میاد و با دست خودش ییشارج رو بیرون میکشه و اون یک فریاد بلندی میکشه و فریاد زمین ها رو میلرزونه و با این لرزش خیلی از تایتان فورج ها میمیرن و چون ریشش تا اعماق ازراس رفته بود یک زخم بزرگی درش به وجود میاد و از این زخم همینطور قدرت آرکین بیرون میریزه. اونا متوجه میشن که بقیه اولدگات ها رو نباید این شکلی بکشن و به جاش باید زندانیشون کنن. پس هر کدوم از کیپرها یک وظیفه رو به عهده میگیرن. آرکیادس یک زندان میسازه، میمیرون وسیله‌ای که باهاش بتونن اولدگات ها رو توی زندان نگه دارن و لوکن وردی که باهاش بتونن اونا رو ضعیف کنن و از بین ببرن. نقشه‌شون برای نزاس و کثون درست پیش میره. اما یوکسارون خیلی مکار بود و بیشتر از اونا مقاومت کرد. اون جنرال هاش به اسم کثراکسیو فرستاد که خیلی قدرتمند بودن و تونستن تعداد زیادی از تایتان فورج ها رو بکشن. اما اودین میرسه که بقیه تایتان فورج ها رو توی اون جنگ نجات بده و از لوکن میخواد که یک ایلوژن درست کنه که کثراکسیا فکر کنن دشمن همدیگن و خودشون هم با هم درگیر شن و با استفاده از این حقه موفق میشن یوکسارون رو هم زندانی کنن و از دست جنرال هاش خلاص شن. اگه از این ویدیو خوشتون اومده حتما لایکش کنین، چنل ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو روشن کنین که از ویدیوی بعدی که در مورد ول آف ایترنیتی و شکلگیری ریساست زودتر با خبر بشین. و واسمون کامنت بذارین که دوست دارین جدا از سری کرانیکلز چه چیزی ببینین و ما در مورد چه چیزی واسهتون توضیح بدیم. تا قسمت بعد خداحافظ.